پوری انقدر فکر نکن، با من بیا. اگه بابا شرط گذاشت چی؟ چی؟ به اونا که جواب منفی میده، ولی اگه من ولت کنم چی؟ خب ولم کن، ولی من ولت نمی کنم. منظورت چیه؟ یعنی منتظرت میشینم. مامانم میگه وقتی میخوای بری پیش یه آدم ضعیف، فکر کن میخوای بری پیش خدا. وقتی هم میخوای بری پیش یه آدم قوی، خدا رو با خودت ببر. با خودم بیارمش دیگه. پوری! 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 شعلا شعلا بله. کجاست؟ حالا بگیر بشین. صداش کن. حالا یه لحظه بشین، نفست بالا بیا. نه، باید باش حرف بزنم. چه مسخره بازی در آورده. جلسه ای به این مهمی و ول کردم و دویدم اومدم. تازه داشتیم به یه نتیجه ای میرسیدیم واسه کاری که 6 ماه روش وقت گذاشتیم. تو اتاقش نیست. از کجاست؟ خواهشن اول بگیر بشین ببین من چی میگم. چی میخوای بگی حالا؟ همش میگفتی هیچکی تو خونه محلت نمیذاره. اصلا حرف تو برو نداره. هیچ اختیاری نداری. نمیتونم هر روز برنامه هامو ول کنم برا اون بیام. خودم باید یه حرفایی رو بزنم. الان تو اتاقش نیست.
کجاست؟ بگو کجاست؟ پیدا شده، ولی اینجا نیست. منظورت چیه؟ خدا، گفتم که قیصر این سایه دنبالش بود. آخرشم با اون پسر دیدش. وقتی پرواز داشتی زنگ زد گفت شما نمیتونین از دخترتون مراقبت کنین، دیگه من مراقبش هستم. حس میکنم شاید با خودش بردتش خونش. چیکار میکنی؟ چیکار میکنی؟ حرف زدم باهاش که فایده ای نداره، اون بیادبی میکنه. گفتش هر حرفی هم که هست میام اونجا میزنم. ساکت باش. الو، شماره معاونت بازرسی رو برام بفرست زود. برای چی داری آبروی خودتو میبری؟ اگه پای پلیس بیاد وسط، آخه دیگه چی برامون میمونه؟ تو آروم باش شهلا، دارم یه کار دیگه میکنم. چی کار میکنی؟ بگو دیگه چی کار میکنی؟ انتقام این بی‌آبروی ما از اون جمال میگیرم. یه درسی بهش میدم که یادش بمونه. هوری هر قدم بدوی دنبالش نمیتونه پیداش کنه.